Islamic Research Center. Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. प्रोग्राम खुद र از طریق इंटरनेशनल इस्लामिक रिसर्च सेंटर स्टूडियो आगाज़ में करें। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही। وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا وتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ظلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون
وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تعقلون. صدق اللہ العظیم. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. از اینجا جواب سوال ہیر پیر حیلہ سازی تاویل و مکاریتی یہود آغاز میں شود و در ضمن این واقعہ احترام والدین از یک نوجوان همچنین اشاره می شود. ترجمه: وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. آن وقت را یاد کنید زمانی که موسی علیه السلام برای قومش گفت ان الله یقینا الله حکم میکند شما را این که ان تذبحوا بقره گاو را ذبح کنید. قالوا اتتخذنا هزوا گفتن آیا همراه ما مذاق میکنی؟ قال اعوذ بالله موسی علیه السلام گفت از خداوند پناه میگیرم ان اکون من الجاهلین این که ما از جمله مردم جاهل باشم. به این معنا که مذاق از مردم جاهل می باشد. مذاق تمسخر و استهزاء یہ صفت مردم جاہل میں باشد، مردم نادان بے وقوف میں باشد. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. گفتن قوم ادع لنا برای ما مطالبه کن ربک نزد پروردگارت پیش پروردگارت تاکہ یبین لنا ما هی واضح کند برای ما که آن گاو چه قسم می باشد. قال انه یقول موسی علیہ السلام گفت یقینا اللہ میں فرماید انها بقرة لا فارض ولا بکر. اللہ رب العالمین میں فرماید کہ این گاوی را که برای شما حکم داده شده است نه پیر می باشد نه بچه، عوان بین ذلک، بلکه در میان عمر می باشد. فافعلوا ما تؤمرون انجام بدهید آن چیزی را که شما را الله حکم داده است. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
دوباره سوال. قوم گفتن برای ما التجا کن، درخواست کن، ربک نزد پروردگارت، یبین لنا ما لونها، تاکه برای ما واضح بسازد که رنگ آن چطور است، رنگ آن گاو چه قسم می باشد، کدام رنگ است. قال انه یقول انها بقر. موسی علیه السلام گفت یقینا الله می فرماید یقینا آن گاو صفرا زرد رنگ می باشد، فاقع لونها، کشش آن رنگی که آن گاو را دارا می باشد، تسر الناظرین، بینندگان را خوش می سازد. نه قدر زرد می باشد نه قدر کم، یعنی درمیان رنگ می باشد، بسیار اعلی بهترین رنگ دارد که کسانی که طرف گاو نگاه میکنند خوش می شوند. قالوا ادع لنا ربك یبین لنا ما هی. قوم گفت ادع لنا، نزد خداوندت، پیش خداوندت یک مطالبه دیگر بکن، آواز بکن، فریاد کن برای ما، یبین لنا ما هی، واضح بسازد که آن گاو چی افعال دارد، چی کردار دارد، چی حیثیت دارد. ان البقرة تشابه علینا، این اوصافی که برای ما میگویی یقینا مشابهت مغالطه شده برای ما، تشابه علینا مشتبه شده برای ما، و انا ان شاء الله لمهتدون، اگر الله بخواهد ما راهیاب کامیاب می باشیم. قال انه یقول، موسی علیه السلام گفت الله می فرماید انها بقرة لا ذلول تثیر الارض ولا تسقی الحرث، یقینا این گاو لا ذلول تثیر الارض، کدام کشتگزاری نکرده است، کدام مهنتی نکرده است، مانده نشده است، لاغر نمی باشد که قلبه کرده باشد، یوغ یا اوغ، یوغ و سپار را بالای گردنش مانده و همچنین زمین را پاره کرده باشد، جفت کرده باشد، جوی کشانده باشد، یا از زمین ولا تسقی الحرث، زمین ها را هم آب نداده است، کدام زمین را آب هم نداده است. به این معنا که در زمانهای سابق چاهای کلان بودن، بعض دلوها یا بعض اشیاهایی بودن که من حیث چرخ جور کرده در آن دلوها را بسته کرده یا صندوقها را بسته کرده، توسط گاوها اون چرخ را میگرداندند و زمانی که چرخ حرکت میکرد از هر یک دلو یا هر صندوق آب خارج میشد به طرف زمین، از چاه آب خارج میشد به طرف زمین، با واسطه آن گاوها و چرخها زمینها را آبیاری میکردند، آب میدادند. این گاو کدام زمین را هم آبیاری نکرده و کدام تکلیف و مهنت را ندیده. لا شیء مسلمة لا شیء فیها، صحیح سالم می باشد، کدام عیب در این دیده نمی شود، کدام عیب در این نمی باشد، از نگاه صحت، از نگاه رنگ، از نگاه جفت و قلبه، نگاه لاغری، از هر نگاه صحیح سالم بداغ می باشد. قالوا الان جئت بالحق، قوم گفت
الان فعلا به حق آمدی. چیزی که گفتی این برای ما معلوم شد که این چنین گاو می باشد، چنین گاوی می باشد که این اوصاف را دارا می باشد. فذبحوها، پس ذبح کردن آن گاو را. و ما کادوا یفعلون، عن قریب بود که این عمل را انجام ندهند. اگر اینها انشاءالله نمی گفتند، سوال جواب اینها بالایشان خیلی مشقت سختی وارد می شد که هیچگاه برایشان آسانی میسر نمی شد. لیکن زمانی که انشاءالله گفتن، آن گاو را ذبح کردن و مسئله که بود حل شد. و اذ قتلتم نفسا فادارأتم فیها، آن وقت را یاد کنید که کشتید شما یک نفس را. فادارأتم فیها، در متعلق قاتل آن شما اختلاف، جنجال، کشمکشی ها صورت گرفت. یاد کنید آن وقت را که کشتید شما یک نفس را. فادارأتم فیها، در متعلق جستجو کردن، دریافت کردن قاتل آن شما اختلاف کردید، در میان خودتان زد و خورد، خون ریزی ها عن قریب صورت می گرفت. والله مخرج ما کنتم تکتمون، الله خارج می کند آن چیزی را که شما می پوشانید. الله خارج می کند، ظاهر می کند آن چیزی را که شما می پوشانید. فقلنا، ما گفتیم، اضربوه ببعضها، آن گاوی را که شما ذبح کردید بعضی از یک حصه گوشت، حصه گاو گرفته در بعض جسم آن مرده بزنید. آن گاو را که شما ذبح کردید از آن گاو یک کمتر گوشت گرفته، از کدام حصه ایش که بده باشد. مفسرین مختلف انواع، بعض دست، بعض بازو، بعض ران، لیکن در قرآن کریم این چیز وضاحت نیست که از کدام حصه، تنها به بعضی ها ذکر است از گاو گرفته در جسم مرده بزنید. کذالک یحیی الله الموتى، این چنین الله زنده میگرداند مرده ها را. این چنین الله زنده میگرداند مرده ها را. و یریکم آیاته، نشان میدهد نشانه های خود را، قدرت های خود را. لعلکم تعقلون، شاید که شما عقل خود را در کار بیندازید، بفهمید. این ترجمه بود. در شأن نزول این مختلف اقوال است. یک قول مشهور که یک شخص از مردم بنی اسرائیل سرمایه‌دار، مالدار، جایداددار بود، لیکن کدام وارثی نداشت. یک دختر داشت و یک بچه کاکا، بچه برادر. یک دختر داشت و یک بچه برادر. بچه برادر در ذهنش یک منصوبه، یک عملی را شیطان لعین وسوسه انداخت. روی آن وسوسه شیطان و آن نیتی که داشت منصوبه خود را جاری ساخت. منصوبه و هدف آن شخص، آن جوان این بود. بچه برادرش گفت کاکای ما یک دختر داره، عمرش کلان شده است، ای خود نمیمرنی، بیا که ما وقت را میسر کنم بر این کاکایم را بکشم و همراه دخترش نکاح کنم و مال سرمایه را بگیرم و همچنین مقتول را، کاکای ما، در پهلو
یک قبیله، یک محله می باشه که مردم متقی و خداپرست می باشند. آنها در قیله خودشان می باشند. در آن محله مرده را، این جسدی کاکای ما می اندازم و در میان مردم اعلان میکنم که قاتل ما فلان اهل مردم می باشند و دیت از آنها میگیرم. سرمایه را هم میگیرم، با دخترش نکاح میکنم و از مقتول دیت میگیرم. بالاخره روی این پروگرام بچه برادر وقت مقرر کرد، وقت برش میسر شد، کاکای خود را کشت. بعد از کشتن این جسد را گرفت، در بالای، در پهلوی دیوار بود، دیوار قیله، و آن در داخل قیله اشخاصهای نیک بودن. بالای دیوار سر زد و جسدی کاکایش را در آن اهل مردم انداخت و از طرف روز چیخ و واویلا کرد، شور و غوغا کرد که کاکای ما را کسی را کشت، کاکای ما را کسی کشته است. قاتل را تلاش کنید. تلاش کرده که آن مردم کسانی بودند که در قیله خود از طرف شب دروازهشان را بند میکردند، از طرف دروازه را باز میکردند. نزد آنها جسدش موجود بود. قاتل معلوم نیست. این جوان گفت قاتل این مردم می باشند، از اینها مدیت میگیرم. بالاخره در میان این جانبین کشمکش ها به جنگ تقریبا صورت میگرفت. آن مردم کمزور شده پیش موسی علیه السلام این واقعه را یادآور شدند که ما از این واقعه آگاه نداریم، ما مبرا پاک می باشیم، ما قاتل نمی باشیم و دیت هم نمی دهیم. این اشخاصایی که در قیله بودن، این اشخاصها از جمله مردم بنی اسرائیل بودن، اما مردم نیک بودن. از این دیگر مردم تنگ آمده بودن، مشکلات برایشان بود. بالاخره اینها رهایش خود را یک طرف کردند یا از این مردمی بدبخت یک سو شدند، من حیث یک قیله جور کرده و یک دروازه گذاشتند. این و اشخاص ها بودند. حضرت موسی علیه السلام نزد خداوند التجا کرد و خداوند برای موسی علیه السلام گفت که برای اینها بگو یک گاو را بکشن و از عضو آن گاو، از گوشت آن گاو گرفته در مرده بزنن، قاتل را برایشان معلوم می شود که قاتل کی می باشد. زمانی که موسی علیه السلام برای قوم گفت که الله چنین حکم میکند، قوم گفت که موسی واقعا چی است و با ما چی حکم دستور میکنی؟ این واقعا با او کدام ربط و تعلقی نداره. قسمی که شما میگه گاو بکشه و از یک کسی گاو بزنه در مرده، این با اون ربط و تعلقی نداره، لحاظ یک واقع یک مذاق برای ما معلوم میشود. اینها در او جستجو و تحقیق کردن. بالاخره گاو، زمانی که اینها تلاش کردن در داخل همو قهریه و جایی که بردبار داشتن، این گاو در نزد یک نوجوان چنین اوصاف را دارا بود
در نزد آن نوجوان بود. این مردم ها گفتن که در بدل این یک گاو 2 گاو بگی، این گاو به ما بده. انکار کرد. گفت 3 بگی، انکار کرد. 4 بگی، انکار کرد. تا 10 گاو تقریبا این مردم پیشکش کردند، لیکن آن نوجوان انکار کرد، نداد. بالاخره مردم پیش موسی علیه السلام آمده، گفتند که گاو در نزد فلان یک نوجوان ما دریافت کردیم، می باشد، لیکن ما چنین مطالبه کردیم او گاو نمی دهد. موسی علیه السلام برای این مردم گفت قسمی که او راضی می شود اون را راضی بکنی، گاو از او بخری و گاو ذبح کنی و از گاو یک حصه گوشت گرفته را در مقتول جسم مقتول بزنید، قاتل برایت معلوم می شود. بالاخره با وزن گاو، چقدر وزنی که گاو داشت، اینها طلا دادن. گاو از آن جوان خریدن، گاو را ذبح کردند و یک حصه از گوشت گاو گرفته در جسد مرده مقتول زدن، مرده زنده شد و قاتل خود را برای این مردم واضح داد. گفت قاتل ما بچه برادرم می باشه. مرده گفت که قاتل من بچه برادرم می باشد. بچه برادر من خواست که ما کاکای ما قتل میکنم، سرمایه‌اش هم میگیرم، با دخترش نکاح میکنم و همچنین از دیگر مردم تهمت زده دیت وصول میکنم، حاصل میکنم. این الفاظ را گفت. مرده دوباره با ما اصلی قسمی که مرده بود با مو مردگی خود دوباره آوت کرد. دیگر کدام صحبت سخنی زیاد نکرد. تنها قاتل برای مردم معلوم شد که قاتل بچه برادرش می باشد. لحاظ مردم آن را گرفتن، زد لطوکوب کرده قصاص گرفتن. در بدل کاکایش بچه برادرش را قصاص گرفته شد. اما احترام والدین، این گاوی که در نزد آن نوجوان بود، واقعه آن این است که یک نوجوانی بود خدمت والدین خود را انجام میداد، به احترام والدین قائل بود. یک روز یک سوداگر، یک تاجر آمد، گفت این قیمتی اشیا هیره می باشه، هیره ما می فروشم با قیمت 70,000. آن نوجوان گفت منظور است ما این را می خرم، لیکن کمتر وقف کنید، به خاطر این که کلید خزانه، کلید صندوق در زیر سر پدرم می باشه. زمانی که پدرم خیست از خوابش، کلید را ما گرفته، پیسه برایت می دهم. سوداگر تجار گفت دیر می شود، 10,000 ما کم میکنم. جوان گفت ما از 70 بجای 80,000 میدیم برات، لیکن تو صبر کن، یک چیز انتظار کن، ما پدر خود را از خوابش بالا نمیکنم، تکلیف برش نمیدیم. سوداگر تا 30,000 آمد، از 70,000 به 30,000 آمد و جوان بالا رفت. گفت ما 1,00,000 برات میتم، لیکن تا زمانی که پدرم به اختیار خودش از خوابش بیدار نمی شود، ما کلید را نمیتونم که از زیر سر پدرم خارج کنم، بگیرم، پدر خود را تکلیف بدیم. سوداگر ناراض شد، رفت. زمانی که رفت الله رب العالمین از فعل این نوجوان
خیلی خوش شد که این خدمتی پدر خود را کرد و خاطر مال متاع منفعت دنیایی پدر خود را آزار نداد، بیدار نکرد. این فعل را ناشایسته فهمید که این کار خوب نیست که من پدر خود را از خوابش ناآرام و آزرده بسازم، بیدارش کنم. الله رب العالمین با این ادب و احترام جوان که با پدرش کرد، با لحاظا گاو نزد این بود، بر مقابل متبادله طیلا فروخت شد. این اشاره به این میکند که اگر انسان خدمت والدین خود را بکند تا زمانی که آنها حیات هستند، برای انسان در دنیا هم برش فایده و منفعت است و در آخرت هم. لیکن در معاشره ما در متعلق پدر مادر الا ماشاءالله اکثریت لعن تان می باشد، داودشنا می باشد، لطکو می باشد. ما زمانی که پدر مادر به پیری می رسند، وقتی خدمت آنها می باشد، در این اثنا ما مردم خدمت آنها را پشت میگذاریم، صرف میکنیم، دنبال نمیشویم، توجه نمیکنیم. انتهایی بی‌ادبی، بی احترامی، نااهلی ما میباشه و در معاشره ما مردم این معامله وجود دارد. باید که ما از قرآن کریم حدیث چیزی که پیغمبر الله و رسولش گفته است، و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا، خداوند گفته است که پروردگار تو فیصله کرده است که فقط الله را عبادت کن، علاوه از الله کسی را عبادت نکن. بعد از حکم عبادت و بالوالدین احسانا، با پدر مادر خود احترام کنید، سلوک انتهای خوبصورت پیش بیاید، از نگاه اخلاقیات، از نگاه نظم نسق، گفت و شنود. حتی این که در سورۃ احقاف الله ارشاد فرموده است ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما، در نزد پدر مادر خود هیچگاه کلمه افت که بعض وقت انسان کدام تکلیف، کدام پریشانی که صورت میگیرد از دهن انسان، کلمه افت، یک کلمه آوازی با آوازی بلند خارج می شود. این کلمه اف را در نزد والدین الله اجازت نداده است، به خاطر این که والدین زمانی که این الفاظ را اف را میشنوند آنها رنجیده و غمگین میشوند. لہذا برای هر فرد مسلمان باید چنین اخلاق، احترام و مقام والدین را باید که داشته باشند و عمل کنند، به خاطر اینکه در زمان طفولیت به جوانی، از طفولیت به جوانی، بعد به پیری، این معامله برای هر فرد انسان جاری می باشه و گردش می کند. اگر امروز ما جوان می باشیم، فردا پیر می باشیم، بعد از ما اولاد ما همچنین گردش می کند. لہذا باید که ما حقوق والدین خود را پایمال نکنیم، چیزی که خدا و رسولش گفته است متبع پیروکار آمده باشیم. اگرچه این روایات، این واقعه اسرائیلی می باشد، اما از نگاه قرآن کریم احادیث اسرائیلی روایات را ما موردی دروغ هم گفته نمیتونیم و تصدیق هم کرده نمیتونیم، فقط خاموش. در این اثنا روایت از بنی اسرائیل اگر واقعا که صورت داشته باشه، گرفته باشه، چیزی که از آن شخصی که دعا میکند، درخواست میکند، تکلیف دارد، از حال از او بیخبر است. و مرده، و قبر، و مزار، و درخت، علاوه از این هر آن چیزی که غیر از خداوند پرستش کرده شود، آنها